اون روز صبح وقتی که مثل همیشه وارد باغ شدم، دیدم که مرغ قهوه‌ای با سر زخمی و خونالود داره برای خودش میچرخه. از مرغ سفید هم خبری نبود. به اطراف باغ نگاهی انداختم و بالاخره اون رو داخل لونش پیدا کردم که یه گوشه‌ای کز کرده بود و توانایی حرکت نداشت. بلافاصله متوجه شدم که با مرغ قهوه‌ای به سختی جنگیده بود. از لونه بیرونش آوردم و با ملایمت و نرمی مشغول شستن زخم‌های سرش بودم که متوجه شدم چشم‌های مرغ بیچاره بر اثر جنگ با مرغ قهوه‌ای قلدر کور شده. اون روز گذشت. صبح روز بعد وقتی که وارد باغ شدم دیدم که مرغ سفید همونجا که دیروز رهاش کرده بودم لم داده و هیچ حرکتی نکرده بود. دیشب وقتی که همسرم این خبر رو شنید گفت اونو بکش و خیال خودتو راحت کن، ولی من اینو نمیخواستم و با وجود اینکه کور شده از اینکه زنده بود خوشحال بودم، چرا که اعتقاد دارم کشتن این مرغ بیچاره پاک کردن صورت مسئله است و من اما باید به دنبال یک راه حل مناسب برای بقای این مرغ باشم. چند روزی گذشت. مرغ لب به غذا نمیزد و انگار دیگه رغبتی به زنده بودن نداشت. مقداری گندم توی دستم ریختم و سرشو خم کردم روی گندم ها، اما باز هم نخورد. با احتیاط منقارشو باز کردم و مقداری گندم داخل گلوش ریختم و اون هم به ناچار گندم ها رو بلعید. فردای اون روز مقداری سرحال شده بود و به همین ترتیب چندین روز این کار رو ادامه دادم، اما این قطعاً راه حل مناسبی نبود. بعد از 1-2 هفته که مقداری جون گرفت و از لونه بیرون اومد، همه مرغ‌ها حتی جوجه ها بهش حمله می‌کردن و نوکش می‌زدن. مرغ کور هم بی هدف به این طرف و اون طرف فرار می‌کرد و تا از دست مرغی رها می‌شد به چنگ مرغ دیگه‌ای گرفتار می‌اومد. تا صدای مرغی رو نزدیک خودش می‌شنید با سرعت به سوی می‌دوید تا سرش به دیواری چیزی بخوره و باز یه راه دیگه‌ای رو برای فرار امتحان می‌کرد تا به لونش برسه. همش تو این فکر بودم که چجوری میشه بدون حضور من این مرغ گرسنه نمونه و بتونه یه زندگی نسبتاً عادی داشته باشه. بنابراین یه قفس از آتشخال توی باغ براش ساختم و واسه این که تنها نمونه یه جوجه یتیم رو کنارش تو قفس گذاشتم. جوجه هم به هوای این که اون مادرشه خودش رو بهش میچسبوند. پس از مدتی مرغ هم به جوجه و البته هر دو به قفس عادت کردن. از زمانی که مرغ کور شده بود دیگه نمیتونست خودش گندم رو از روی زمین نوک بزنه و بچینه، اما وقتی که جوجه به ظرف گندم نوک میزد، مرغ با شنیدن صدای تاک تاک غذا خوردن جوجه خودشو هماهنگ کرد و شروع کرد به خوردن گندم. حالا دیگه جوجه کوچولو چشم بینای مرغ کور شده بود و البته خودش هم یه مادر پیدا کرد. مرغ دنیای اطرافش رو با سر و صدای جوجه میدید و به این ترتیب زندگی خفاشوار مرغ شروع شد. برای من جالب بود که میدیدم علی‌رغم اینکه معمولاً مرغ‌ها با صدای غدغدشون جوجه ها رو به دنبال خودشون میکشونن، این بار این جوجه بود که با صدای جیک جیک گویی عصای دست مرغ شده بود و اونو به دنبال خودش میکشوند.
شبها هم پرهای گرم و نرم مرغ مأمن دلپذیری برای جوجه بود. یه روز احساس کردم با همه این شرایط مرغ یه چیزی تو زندگیش کم داره. خروسی رو داخل قفس رها کردم و زندگی نسبتاً طبیعی رو به مرغ هدیه دادم. خروس هم از اون روز به بعد هر وقت وارد باغ می شدم به دنبالم راه می افتاد تا اونو توی قفس بذارم. و چه چیزی بهتر از این؟ گندم فراوون و عشق مرغی که در انتظارش بود. گذشت تا اینکه یه روز دیدم که توی قفس یه تخم مرغ داره می‌درخشه. تخم مرغی که حاصل زنده نگه داشتن یه مرغ کور بود و البته امیدی تازه برای ادامه بقای این مرغ.